حالا شما این پرونده ایشون این وضعیت امروز ایرانه. اگر خوبه پرونده ایشون هم خوبه. اگر بده بیشتر از آقای خامنه ای او عامل این وضعیته. خود خامنه ای هم او این به این مردم بیچاره تحمیل کرده با دروغ و جعل نامه. بنابراین شما وقتی کشور با وضعیتی که داره جلو چشمتونه هنوز باید به پرونده رجوش بشه. پرونده او ایران امروزه. اصولا آقای هاشمی رفسنجانی چه نقشی در جمهوری اسلامی داشته؟ از زمان روی کار آمدن جمهوری اسلامی به عنوان عضو شورای انقلاب و به عنوان کسی که بعد از مطهری، با توجه به اینکه آقای مطهری هم 3 ماه بعد از انقلاب کشته شد، بیشترین نفوذ و تأثیر رو شخص آقای خمینی داشته. این از نظر به اصطلاح مسئولیت‌های سیاسی قضیه، ولی در کنار مسئولیت‌های سیاسی مسئولیت‌های حقوقی و جزایی هست. برای اینکه وقتی ما میگیم در جمهوری اسلامی هزاران تن کشته شدند، اعدام‌های غیر قضایی بوده، وقتی ما میگیم که در کشتار سال 67، یعنی ما میگیم اونم به روایت آقای منتظری، آیت الله منتظری، که نزدیک به 4000 نفر از کسانی که قبلاً در دادگاه انقلاب اسلامی اون هم بدون این که از محاکمه عادلانه برخوردار شده باشند محکوم به حبس شده بودند و در جریان سپری کردن و گذراندن دوران محکومیتشون بودند، اینها رو 2 مرتبه پیش یک هیئت 3 نفری با دستور شخص خمینی حاضر میکنند که اگر حاضر به توبه شدند از به اصطلاح اعدام و کشتن اونها صرف نظر کنن و در غیر این صورت بیش از 4000 نفر رو کشتن و هنوز که نزدیک 26 7 سال از اون ماجرای دردناک میگذره، حتی خانواده های اونها از محل دفن اونها خبر ندارن. خب وقتی ما اینها رو در کارنامه جمهوری اسلامی میبینیم، بعد ببینیم که نقش آقای رفسنجانی چه بوده، به خصوص که گفتم آقای رفسنجانی به قدر روی شخص خمینی تأثیر داشته که میدونید او بود که جام زهر رو در ارتباط با پایان جنگ ایران و عراق به آقای خمینی خوراند و ما میدونیم که بیشتر این به اصطلاح برنامه های سرکوب، این کشتارهای بزرگ، اعدامهای غیر قضایی دهه 60 در یک هیئت 3-4 نفری مطرح میشده، یعنی اون هم سران 3 قوه، یعنی رئیس قوه قضاییه یا رئیس شورای عالی قضایی که اون موقع موسوی اردبیلی بود، چون هم چند وقت پیش مرد، آقای رفسنجانی رئیس مجلس و آقای خامنه ای رئیس جمهور. نحوی در این کشتارها و در این سرکوبها مسئولیت دارن و با گذشت زمان هم برخلاف جرائم عادی، چون اینها جنایت‌های سیاسیه، با گذشت زمان هم این موضوع محو نمیشه، به لحاظ اینکه مردم ایران باید بدونن چه اتفاقی افتاده. بله آقای لایجی، در رابطه با اقدامات تروریستی منتسب به ایران در دوره رئیس جمهوری آقای هاشمی، مثل حمله به میکنس آلمان و بمب‌گذاری در مرکز یهودیان آرژانتین، آقای هاشمی رفسنجانی هیچ وقت نقش خودش در این حوادث رو تایید نکرد. آیا این نوع عملیات میتونه اساسا بدون اطلاع رئیس جمهوری وقت انجام بشه؟ امکان نداره. ببینید اون چیزی که مسلمه، در دوران ریاست جمهوری رفسنجانی تعداد بیشماری از مخالفان جمهوری اسلامی در خارج از ایران به قتل رسیدن. حالا پرونده در پرونده میکونس که پرونده مربوط به قتل شرفکندی دبیرکل حزب دموکرات کردستان و عده از یارانش در یک رستورانی به اسم میکونس بود، یکی از ماموران امنیتی جمهوری اسلامی اومد شهادت داد و بر اساس این دادگاه وقتی حکم محکومیت داد، در حکم محکومیت کسانی که متهم به ترور بودن آمد که این دستور توسط عالی ترین مقام های جمهوری اسلامی که همون شورای امنیت ملی باشه، ببینید رئیس شورای امنیت ملی رئیس جمهوره. پرونده عملکرد آقای هاشمی رفسنجانی در زمینه نقض حقوق بشر متاسفانه پرونده سفید و مثبتی نیست. به ویژه من اشاره میکنم به پرونده موسوم به قتل‌های زنجیری. من وکیل خانواده فروهرها بودم و در اون پرونده متهمین به قتل عنوان میکردند که بیش از 400 مورد قتل مرتکب شده بودند و همه اینها
طبق دستور وزارت اطلاعات بود و اونها مأمور وزارت اطلاعات و مأمور اجرای دستورات بودند. این قتل‌ها از زمان آقای فلاحیان شروع شده بود و در اون زمان پیروزی شده بود و آقای فلاحیان وزیر اطلاعات زمان ریاست جمهوری آقای هاشمی رفسنجانی بودند. و سوی دیگر در بسیاری از پرونده هایی که خارج از ایران مطرح شده بود، پرونده میکونوس که در اون تعدادی از کردهای ایرانی به قتل میرسند با استفاده از قانون و یا به عبارتی با سوء استفاده از قانون جلوی رسیدگی گرفته میشه، زیرا که آلمان منافع اقتصادی زیادی در ایران داشت و نمیخواستن که با کش دادن بیش از اندازه این پرونده و رسیدن به کنه حقیقت منافع اقتصادی آلمان صدمه بخوره. مسئله ترور مرکز یهودیان در بوئنوس آیرس موضوع دعواست، مسئله دخالت آقای رفسنجانی و همچنین تعدادی دیگر از جمله آقای فلاحیان و آقای رضایی مورد بررسی است و تقریبا مسئله ثابت شده. آقای هاشمی رفسنجانی به تنهایی مسئول کلیه این عواقب نبودند، بلکه این سیستم و حکومت جمهوری اسلامی است که به جای اینکه به حرف منتقدین دلسوز توجه بکنه سعی در حذف اونها کرده.